امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که گوشی نوکیا G21 رو با هم بررسی بکنیم. یه گوشی اقتصادی، قیمتش 5 میلیون تومنه و در ادامه گوشی نوکیا G20 معرفی شده که قبلا اون گوشی رو بررسی کردم. میتونید به اون ویدیو مراجعه بکنید و باهاش آشنا بشید. چقدر تغییر کرده، آیا ارزش خرید داره یا نه، که خب قراره در انتهای این ویدیو به این سوالا جواب بدم. 2 ماه پیش معرفی شده و رقباش توی همین بازه قیمتی به نظر من 2 تا گوشی دیگه میتونن باشن. یکی گوشی ردمی نوت 11 و خب گوشی دوم به نظر من سامسونگ گلکسی M22 که هر دوی اون گوشی خوبی هستن و میتونن گزینه‌های دیگه‌تون باشن. خب از طراحی اون شروع میکنم که نسبت به نسل قبلی یعنی نوکیا G20 کلا تغییر کرده دیگه. خبری از اون ماژول گرد دوربینای نوکیا نیست و اومده دوربینا رو توی ماژول مستطیل شکل قرار داده. یه مقدار شبیه گوشی‌های سامسونگ، با یه خط جدا شده که سمت راست هم فلش LED رو داریم و بدنه گوشی هم از جنس پلاستیکه با یه پترن زبر که کمک میکنه که خیلی راحت گوشی رو توی دستتون بگیرید و سر نمیخوره و خب اثر انگشت هم پشت بدنش باقی نمیمونه. یه کاور شفاف هم توی جعبه وجود داره که اگه دوست داشتید میتونید از اونم استفاده بکنید. توی 3 تا رنگ عرضه میشه. اینی که اینجا دست منه آبیه، یه آبی خیلی سیره و در کل طراحی خیلی معمولی داره. به نظر من چیز هیجان انگیزی در موردش وجود نداره، اما خب طراحی بدی هم نیست. سمت راست پاور باتن و سنسور اثر انگشت با هم یکی شدن، سرعتش خیلی معمولیه. بالا جک هدفون رو داریم و پایین هم پورت USB Type C قرار گرفته به همراه یه دونه حفره برای اسپیکر مونو که ای کاش استریو بود ولی بلندی صدای نسبتاً قابل قبولی رو میتونه بهتون بده. سمت چپ هم که یه درگاه داریم که میتونید 2 تا سیم کارت اونجا قرار بدید به همراه یه دونه مموری میکرو SD به صورت جداگونه که خب اگر اون ظرفیت پیشفرض 64 یا 128 گیگابایتی که این گوشی نوکیا G21 داره براتون کافی نبود، میتونید اینطوری اونو افزایش بدید. خب درباره عملکردش باید بهتون بگم که نسبت به نسل قبلی تغییر خیلی جزئی کرده و نوکیا اومده از چیپست یونیساک 606 توی این گوشی استفاده کرد که نسبت به چیپست مدیاتک هلیو G35 استفاده شده توی گوشی نوکیا G20 یه مقدار خیلی کم افزایش توان پردازش رو میتونید داشته باشید که خیلی تغییر آنچنانی نیستش. میتونید توی همین بازه قیمتی همونطور که قبلتر بهش اشاره کردم برید سراغ گوشی ردمی نوت 11 که چیپستش کوالکام اسنپ دراگون 680 و از نظر عملکرد پردازشی خیلی بهتر از این گوشیه. ولی اگر خیلی این موضوع براتون اهمیت نداره یا گیمینگ جزء اولویتاتون نیست، میتونید این گوشی رو برید سراغش. البته که میشه باش بازی هم انجام داد. کال آف دیوتی و آسفالت 9 من روش تست کردم، هر دوی اون روی تنظیمات گرافیکی پایین قابل بازی هن، مخصوصا آسفالت 9. اینجوری هم نیست که وسطای بازی در واقع هنگ بکنه و مشکلی به وجود بیاد، به راحتی میتونید این کار رو باهاش انجام بدید. یه نکته جالب هم اینه که این گوشی به صورت گلوبال با 4 گیگابایت رم عرضه شده، اما توی مارکت ایران، توی بازار ایران با 6 گیگابایت رم اون رو داریم و میتونید این ورژن رو انتخاب بکنید و انصافاً هم خیلی حس نرم و روونی میده، نه در سطح یه گوشی پرچمدار ولی خب در حد خودش توی لول یه گوشی اقتصادی عملکردش بد نیست. صفحه نمایشش هم 90 هرتزی کمک میکنه به داشتن حس نرم و روون که حالا بعدتر قراره که به صفحه نمایش بیشتر بپردازن. با اندروید 11 عرضه میشه. یه جورایی نوکیا زرنگ بازی در آورده چون الان دیگه همه گوشی‌ها با اندروید 12 عرضه میشن، ولی خب قول داده که 2 تا OS آپدیت رو داشته باشیم، یعنی هم میتونید اندروید 12 رو روی این گوشی داشته باشید و هم اندروید 13 رو، که خب این اتفاق خوبیه که در مورد این گوشی میفته. رابط کاربریش هم خیلی چیز عجیب و غریبی نیست، همون اندروید استاکه و همین موضوع به همراه اون چیپست یونیساک T606 کمک میکنه که مصرف باتری خیلی کمی رو داشته باشیم. هیچ رد پایی از نوکیا و شخصی سازی نوکیا رو نمیتونید توی رابط کاربری این گوشی ببینید به جز اون دکمه گوگل اسیستنت که واقعا دکمه بی مصرفیه و نمیدونم چرا نوکیا داره ادامه میده گذاشتن این دکمه رو. یه جورایی شبیه بیکسپی سامسونگی که خب سامسونگ هم اون دکمه رو حذف کرد. امیدوارم که نوکیا هم این دکمه رو حذف بکنه. البته که میتونید از طریق منو اون رو دیسیبل یا غیر فعال بکنید. یه باتری 5050 میلی آمپر ساعتی هم توی نوکیا G21 وجود داره که برای کسایی که باتری جزو اولویتشونه، مصرف پایین باتری، من قشنگ این گوشی رو بهشون پیشنهاد میکنم. میتونید با سرعت 18 وات اون رو شارژ بکنید که خب
متاسفانه توی جعبه شارژر 10 واتی قرار دارن، یه جوری خوشبختانه، چون دیگه خیلی از گوشی‌ها همون شارژر هم دیگه توی جعبهشون وجود نداره. یه شارژر 10 واتی که خب سرعت خیلی بالایی نداره، ولی خب میتونید به صورت جداگونه برید و اون شارژر 18 واتی رو تهیه بکنید که بتونید سریع این باتری رو شارژ بکنید. 2 روز هم همراهیتون میکنه که به نظر من خیلی فوق العاده است. قبل از اینکه بخواید از گوشی نوکیا G21 استفاده بکنید باید برید توی ستینگ، دیسپلی و از منوی وایت بالانس کلا اون در واقع باری که وجود داره به سمت وارم ببرید که بتونیم راجع به این گوشی و صفحه نمایش صحبت بکنیم. یه مقدار به سمت آبی متمایله که خب اگر این کار رو انجام بدید کاملا نرمال میشه و این موضوع توش حل میشه. اندازه 6.5 اینچیه، رفرش ریت 90 هرتزی داره، رزولوشنش HD، ولی خب باید در نظر بگیرید که صفحه نمایش IPS LCD خیلی شارپنس بالایی نداره، خیلی کنتراست بالایی نداره، تا 400 نیت هم روشناییش افزایش پیدا میکنه. بنابراین یه مقدار وقتی که نور خورشید به صفحه نمایشتون میخوره سخت خوندن اطلاعاتی که روی اون وجود داره. این نکته رو حتما باید در نظر بگیرید. میرسم به دوربینای این گوشی که خب یه چینش سه‌گانه داره و نوکیا اومده یه تصمیم عجیب در مورد این گوشی در مقایسه با نسل قبلیش یعنی نوکیا G20 گرفته و اون اینه که اومده و دوربین اولترا واید رو کلا حذف کرده. حالا در ادامه بهتون میگم که این تصمیم به نظر من درست بوده یا نه. دوربین اصلیش رزولوشن 50 مگاپیکسلی داره، یه مقدار از نسل قبلی بیشتره. اگر خیلی کیفیت عکاسی با دوربین اصلی نسبت به نسل قبلی بیشتر میشد، اون موقع حذف کردن دوربین اولترا واید یه مقدار منطق داشت، ولی خب خیلی تفاوت کیفیت عکاسی رو نمیتونید ببینید نسبت به نوکیا G20. البته که سنسوری که این دوربین داره ساخت سامسونگه، ولی خب خیلی کیفیت آنچنان بالایی رو بهتون نمیده. میتونید تجربه عکاسی نرمال رو باش داشته باشید. 2 تا دوربین دیگه هم که یکی برای تشخیص عمق، یکی هم برای عکاسی ماکروه که خب واقعا کیفیت جالبی رو بهتون نمیدن. از بابت تصویربرداری هم باید بهتون بگم که میتونید با رزولوشن فول اچ دی باش تصویربرداری بکنید، ولی خبری از EIS یا OIS لرزشگیری الکترونیکی یا اپتیکال نیست. بنابراین یه مقدار ویدیوهاتون شیکی خواهد بود، یه مقدار لرزش خواهند داشت. کیفیتش هم خیلی بالا نیست، ولی خب میتونه کارتون را بندازه، دقیقاً مثل دوربین سلفیش که رزولوشنش 8 مگاپیکسل کارتون رو را میندازه. خب بعد بهتون بگم که به نظر من نوکیا واقعاً گوشی‌های خوبی رو تولید میکنه، ولی این گوشی نوکیا G21 جزو گوشی‌های هیجان انگیز نوکیا نیست قطعاً. برای کسایی که باتری براشون خیلی اهمیت ویژه‌ای داره و دوستان رابط کاربری خام اندروید رو داشته باشن میتونه انتخاب خوب باشه. یه چیپست معمولی، یه دوربین معمولی و یه صفحه نمایش معمولی داره که خب اینا هم کارتون رو راه میندازن. ببین بگید که نظر شما در مورد این گوشی چیه. سعی کردم که توی این ویدیو به همه سوالاتی که در مورد اون وجود داره جواب بدم. توی کامنت ها حتما نظرتون رو در مورد این گوشی بنویسید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا می‌کنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید که به محض منتشر شدن ویدیوهای جدید اون رو از دست ندید. یادتون باشه که میتونید ویدیوها رو توی کانال یوتیوب ما با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.